هر سحر برخیز ای دیل خدمت جبار کن. هر سحر برخیز ای دیل خدمت جبار کن. گر توانی بعد خدمت گریه بسیار کن. گریه و زاری عجب سرمایه درگاه اوست. هر دم صبح سعادت خویش را بیدار کن. به دوستان خدا در دهر صد دشمن شود پیدا. به دوستان خدا در دهر صد دشمن شود پیدا. به هر ره رو در این راه از کمین رهزن شود پیدا. به هر کس از گمانی نیک بر سر دست می مالم. به دستم از کلاهی نخوتش سوزن شود پیدا. چنین شد حکمت تقدیر غفار برویاند به نزد هر گل خار. کند صد دشمن پیدا به هر دوست که دائم در پی آزردن اوست. عجب رزمی است در این دار غدار که صد نااهل بر اهلی گرفتار. ندیدم هیچ یک شایسته خوی به دنیا زیسته باشد به عدوه. نه گل به خار می روید در این باغ ملالی بلبلان از دغدغه زاغ. بکن صبر از جفای منکر دیل شود شاید مراد از صبر حاصل. سگی که طعمه او استخوان است، سگی که طعمه او استخوان است و جان و دل محب خاندان است. اگر صد بار راند صاحبی او نگرداند از آن پاسی نمک رو. زند گر زرد گردد با ادبتر که بوسد دست و در پایش نهد سر. نیاید در خیالش باب دیگر رود حلقه زند گشته بران در. نگردد دل خنک از راندن آن روان است از پس او کرده افغان. چرا تو قدر نعمت ها ندانی به قدر استخوان سگ ندانی. کوزگر گر کوزه را بشکند چون بخواهد باز قایم میکند. آن که داند کوزه کردن از نخوست چی عجب سازد شکسته را درست. از تقاضای زمان و گردش چرخی فلک خیرس را گفتم تقای و خوک را گفتم امک.